همین که چشم هام به چشماش افتاد، مثل دیوونه ها پا به فرار گذاشتم. به نام خدا، محمدم. به کانال خودتون خوش اومدید. داستانهای ترسناک خودتون رو به آیدی تلگرامی که در دیسکریپشن هست بفرستید. بریم برای داستان جذاب امشب. عروسی اجنه. ما یه روستا داریم که همیشه بعد از اتمام امتحانات تابستون به روستا پیش پدر بزرگم میرفتیم. یادم اون سال بعد از پایان امتحانات سال سوم قرار شد که خانوادگی بریم دهمون. ده ما حدود 4 ساعت با شهر تبریز فاصله داره و یکی از سرسبزترین و زیباترین روستاهای شهرستان 8 رود هست. ماجرا از اونجا شروع شد که من با پدر بزرگم برای آبیاری درختان و مزرعه راهی شدیم. البته اون موقع من 8 سال بیشتر نداشتم. بعد از آبیاری پدر بزرگم از من خواست که سوار دواب یا همون الاغ بشم و به روستا برگردم. منم سوار شدم و راهی روستا شدم. مسیر مزرعه تا روستایی هم یک مسیر حدوداً 20 دقیقه‌ای و پر از درخت و باغ و دره بود. فکر کنم ساعت حدود 2 یا 3 ظهر بود و همه جا هم سوت و کور بود. من هم به صورت یه وری سوار الاغ شده بودم و در حال سوت زدن شاد و شنگول و مسیر رو به آرومی طی می کردم که یهو صدای دهل و آواز سرنا، به ترکی میگیم زرنا، شنیدم. صدا ضعیف بود ولی هرچی جلوتر می رفتم صدا بلندتر می شد تا اینکه یک اون ور باغ مردا و زنای کوتاه قدی دیدم که داشتن می رقصیدن. انگار که عروسی گرفته باشن. قدشون کمتر از 1 متر می شد. اونا مثل کردها دست به دست هم داده بودن و گروهی می رقصیدن و بعضیاشون هم فقط نگاه می کردن. و یکی هم دور می زد و یکی هم زرنا. من حدود 20 یا 25 متر با اونا فاصله داشتم. قیافه‌هاشون از دور مثل آدم بود ولی قدشون خیلی کوتاه بود. زناشون مثل زنای ده بودن و مرداشون هم همینطور. سگای کوچیکی داشتن که به درخت بسته بودن. من حدود 20 یا 30 ثانیه همینطور که الاغ داشت میرفت نگاهشون میکردم تا اینکه فکر میکردم اینا حتما آدمای ده بغلی هستن و دارن عروسی میگیرن. اونا هم اصلا توجهی به من نمیکردن و فقط میرقصیدن که یک دفعه یکیشون که رو تنه یه درخت نشسته بود و به من نزدیکتر از همه بود سرشو برگردوند و به من نگاه کرد. تا اون نگاه هم کرد تمام موهای بدنم سیخ سیخ شدن. قیافش خیلی ترسناک بود. چشمای خیلی بزرگ و درشتی داشت و پوست صورتش هم کمی سیاه بود و موهای سیاهش هم یه طرفه شونه کرده بود. جالب اینه که همشون کلاه سرشون بود بجز این یکی. تا اون نگاه هم کرد من از ترس مثل دیوونه ها از الاغ پیاده شدم و جیغ و داد زنان رفتم طرف روستا. کمی مونده بود برسم به روستا که یکی از اهالی روستا جلومو گرفت و گفت بچه چته؟ چرا داد و بیداد میکنی؟ منم که زبونم بند اومده بود فقط به باغ اشاره میکردم. اونم گفت بیا نشونم بده ببینم کجا رو میگی. من هم با اون رفتم. وقتی به باغ رسیدیم انگار نه انگار هیچی نبود. همشون غیب شده بودن. بعد از گذشت چند سال از اون ماجرا تازه فهمیدم که اون روز موجوداتی که دیده بودم چی بودن و اولین نفری توی ده هم نیستم که همچون عروسی و همچین موجوداتی رو میبینم. پدر بزرگ من هم از این عروسی ها خیلی دیده و میگه هر موقع اونا خیلی شاد و خوشحال میشن از خودشون بیخود و غافل میشن، بنابراین قابل رؤیت میشن. امیدوارم لذت برده باشید چون تازه شروع کاریم صدا یکم خوب نیسته و زیاد به دل نمیشین. از این به بعد صدا عالیتر و عالیتر میشه، پس با ما همراه باشید.